درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر عمر گرامی هستم با 69مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و 26مین قسمت از داستان سیاوش. میریم پیش پدر عمر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر بر پسران و دختران نیکسرشت ایران بوم، آن دسته از جوانان دانشپژوه و نوجوانان ایرانی که با دلبستگی ژرف به فرهنگ نیاکان این رشته گفتارها را با ما پی میگیرند و سرریز مهرشان را همه هفته بر سر من و تو می افشانند. و با سپاس بیکران از همه دستاندرکاران تلویزیون گردآفرید که در بازتاب این رشته برنامه‌ها از هیچ کوششی دریغ نمی‌ورزند. سخن امروز را با سروده شورانگیزی از یار گرانمایه‌ام مازیار قویدل می‌آغازم. مازیار می‌گوید: با تو گویم میهنم، این بار هم گل می‌کنم، آسمانت را پل پرواز سنبل می‌کنم، در سر پیری جوان می‌گردمی همچون بهار، کوچه باغت را پر از آواز بلبل می‌کنم. جاودانه میهنم، این بار هم میسازمت، چون درفش کاویان هر جای می افرازمت. همچو رستم میکنم دیو پلیدی را ز جای، چون فریدون شوکت دیرینه میپردازمت. با تو مام میهنم، دیرینه پیمان میکنم، گر که ایرانم نباشد ترک این جان میکنم. همچو آرش بر پر البرز جان بر کف به پای، کوهساران را پر از آواز ایران میکنم. با تو گویم میهنم، این بار هم گل میکنم. این بار هم زن و مرد و پیر و جوان، شهری و روستایی، کرد و بلوچ و آذری و خراسانی و شیرازی، گیلانی و مازندرانی، همگی دست در دست یکدیگر گل میکنیم و رستموار ریشه پلید آخوند و آخوندیش را از بیخ میکنیم. این بار گوشی نخواهیم بود برای دهان یاوه پرداز سست مایگانی که به دستاویز سکولاریسم و آزادی دین میخواهند تختگاه فرمانروایی الله و رسول و امام و امامزاده را در ایران اهورایی باز بدارند. همیهنانم، اینجا ایران است، سرزمین فرهنگخیز زرتشت و کوروش و فردوسی، سرزمین فرهنگ و هنر، سرزمین آزادگان، سرزمین رستم و گردآفرید و سیاوش و آرتمیس و هوشنگ و سیندخت و بابک خرمدین و پوراندخت. اینجا سرزمین الله و محمد و علی و بتول و سکینه و بلال حبشی و حسن و حسین و ابوذر غفاری نیست. اینجا ایران است، اینجا خانه مهر است، سرزمین جوانمردان و جوانزنان آزاده. اینجا ایران است. برگردیم به داستان سیاوش. در نشست پیشین سخن فردوسی را تا بدانجا پی گرفتیم که گرسیوز با دیدن آن همه شکوه زیبایی که سیاوش در ساختن شهر سیاوشگرد به کار برده بود و با دیدن زور بازوی سیاوش در بازی چوگان و نبرد تن به تن او با پهلوانان نامدار تورانی، دیو رشک و کینه ورزی را آنچنان بر جان تباه شده خود چیره گرداند که در بازگشت به خانه همه هنرهای دیوی خود را در برافروختن آتش دشمنی و بدبین کردن افراسیاب نسبت به سیاوش به کار گرفت. بدو گفت گرسیوز ای شهریار، سیاوش دگر دارد آیین و کار. فرستاده آمد ز کاووس شاه، نهانی به نزدیک او چند گاه.
ز روم و ز چین نیزش آمد پیام، همی یاد کاووس گیرد به جام. بر او انجمن شد فراوان سپاه، بپیچید از او یک زمان جان شاه. اگر تور را دل نگشتی دژم، ز گیتی به ایرج نکردی ستم. دو گوهر یکی آتش و دیگر آب، به دل یک ز دیگر گرفته شتاب. تو خواهی که بر خیره جفت آوری، همی باد را در نهفت آوری. اگر کردمی بر تو این بد نهان، مرا زشت نامی بدی در جهان. به دروغ میگوید که چندین بار پیاپی پیکی از ایران به نزد سیاوش آمده و پیوند او با شاه ایران را بازسازی کرده است. کار آشتی میان پدر و پسر آنچنان بالا گرفته است که سیاوش همواره به یاد کاووس و به شادمانی او بزم میگستراند و به تندرستی و شادکامی کاووس می نوشد. از سوی دیگر با نیروی کششی که در سرشت خود دارد توانسته است دل بیشمار از سپاهیان ما را نیز به سوی خود بگرداند. درست همان گونه که ایرج توانست دل از سپاهیان سلم و تور برباید و همگان را گرفتار مهر خود کند. اگر ایرج چنان نمی کرد، تور دست به خون برادر نمی یازید و ایرج را نمی کشت. ببینید با این گونه سخنان یاوه گناه کشتن ایرج را هم به گردن خود ایرج می اندازد و گناه برادرکشی تور را می شوید. اگر تور را دل نگشتی دژم، ز گیتی به ایرج نکردی ستم. ایران و توران از همیشه تاریخ تا کنون مانند آب و آتش دشمن یکدیگر بودند و تو بیهوده میکوشی تا از راه مهر ورزیدن به سیاوش میان این دو ناسازگار آشتی پدید آوری. دو گوهر یکی آتش دیگر آب، به دل یک ز دیگر گرفته شتاب. تو خواهی که بر خیره جفت آوری، همی باد را در نهفت آوری. افراسیاب با شنیدن این گونه سخنان تباه کننده جان و جهان از زبان گرسیوس پریشان روزگار و دردمند در جای میماند. به یاد داریم که افراسیاب مهر پدرانه‌ای به سیاوش پیدا کرد و با همه توش و توان خود کوشید تا زمینی بهترین خوشزیوی برای سیاوش در سرزمین زیر فرمان خود را فراهم آورد. دل شاه زان کار شد دردمند، پر از غم شد از روزگار نژند. نژند یعنی غمگین، افسرده، پریشان، خشمگین. به یادش آمد که سیاوش هم چنین مهری به او داشت. مهر یک سویه نبود، مهری بود میان افراسیاب و سیاوش، گونه‌ای مهر پدر فرزندی. بدو گفت بر من تو را مهر خون، بجنبید و شد مر تو را رهنمون. مهر خون همان مهر برادری است و ما میدانیم که افراسیاب سرشتی آنچنان تباه دارد که کمترین نشان از این گونه مهربانی ها در او نمیتوان جست. این همان افراسیاب است که برادر گرانمایه خود اغریرث را به دست خود کشت. گناه اغریرث این بود که اسیران ایرانی که در بند افراسیاب بودند را آزاد کرد و کوشید تا میان ایران و توران آشتی پدید آورد. ولی افراسیاب او را به دست خود کشت. چون این کسی نمیتواند از مهر خون و مهر برادری سخن گوید. ما این گونه سخن گفتن را در رده یاوه‌گویی های او میگذاریم، نه سخنی برآمده از نهاد او. 3 روز اندر این کار رای آوریم. افراسیاب میگوید به گرسیوس 3 روز اندر این کار رای آوریم، سخنهای بهتر به جای آوریم. چون این کار گردد خرد را درست، در رشته آگاه باید جست.
هنوز میتوان رگه‌هایی از آن خواب پیشین را در افراسیاب دید. مردی که در همیشه زندگی با کارهای شتاب‌آلود مانند کشتن برادر کمترین پیوندی با خرد نداشته است، اکنون خودش و برادر بدگوهرش را به پیروی از خرد فرا می‌خواند. چو 3 روز بگذشت، افراسیاب همی زد به اندیشه آتش به آب. پس از 3 روز افراسیاب توانست با آب اندیشه آتش خشم درون را تا اندازه‌ای فرو بنشاند. 4م چو گرسیوز آمد به در، کله بر سر و تنگ بسته کمر، سپهدار توران ورا پیش خواند، ز کار سیاوش فراوان براند. کله در اینجا تاج پادشاهی نیست، کلاه خود هم نیست. نبردی در کار نیست تا نیاز به کلاه خود باشد. کلاهی است که مردان در گرامی داشت بزرگان بر سر می‌گذاشتند و در روزگار ما از سر برمی‌دارند. کمر بر میان بستن هم نشان آمادگی برای انجام کارهای سترگ است. گرسیوز با چنین کلاه و کمر به پیشگاه افراسیاب می‌رفت. بدو گفت که یادگار پشنگ، چه دارم به گیتی جز از تو به چنگ. پشنگ نام پدر افراسیاب و گرسیوز است. نکته‌ای که فردوسی نگاه ما را به سوی آن می‌کشاند این است که این افراسیاب آن افراسیاب پیشین نیست، دگرگون شده است. انگیزه این دگرگونی را در 2 چیز می‌توان یافت. نخست خواب پریشانی که به هنگام لشکرکشی سیاوش به توران زمین دید. یاد دارید این را خوانده بودیم، یک بار دیگر برای شما آوردم. بیابان پر از مار دیدم به خواب، زمین پر ز گرد آسمان پر شتاب. زمین خشک شخی که گفتی سپهر، بدو تا جهان بود ننمود چهر. سراپرده من زده بر کران، به گردش سپاهی ز گنداوران. یکی باد برخاستی پر ز گرد، درفش مرا سرنگونسار کرد. برفتی ز هر سو یکی رود خون، سراپرده و خرگه هم شد نگون. از این لشکر من فزون از شمار، بریده سران و تن افکنده خوار. سپاهی از ایران چو باد دمان، چه نیزه به دست و چه تیر و کمان. همین نیزه هاشان سر آورده بار، از آن هر سواری سری در کنار. بر تخت من تاختندی سوار، سیه پوش و نیزه وران 100,000. برانگیختندم ز جای نشست، همی تاختندی مرا دسته بست. برانگیختندم ز جای نشست، همی تاختندی مرا بسته دست. نگه کردمی نیک هر سو بسی، ز پیوسته پیشم نبودی کسی. مرا پیش کاووس بردی دمان، یکی بادسر نامور پهلوان. جوانی 2 رخساره مانند ما، نشسته بودی نزد کاووس شاه. 2 هفتش نبودی همه سال بیش، چو دیدی مرا بسته در پیش خیش. دمیدی به کردار غرنده میغ، میانم به 2 نیم کردی به تیغ. خروشیدمی من فراوان ز درد، مرا ناله و درد بیدار کرد. این خوابی بود که افراسیاب دید و زمینه آشتی پدید آمد. تهنشین این خواب هراسانگیز هنوز بر ذهن و اندیشه و روان افراسیاب سنگینی می‌کند. انگیزه دوم مهر پدرانه و پاک دلانه ای که درباره سیاوش در دل او پدید آمد. این 2 انگیزه از افراسیاب پیشین یک آدم دیگری ساختند که برای گرسیوز هم بیگانه می‌نماید. در پی این دگرگونی است که با گرسیوز به چربی سخن گوید، می‌کوشد تا راه خرد پیش گیرد. بدو گفت
که یادگار پشنگ، چه دارم به گیتی جز از تو به چنگ. همه رازها بر تو باید گشاد، به ژرفی ببین تا چه آید یاد. از آن خواب بد شد دل من غمی، به مغز اندر آورد لختی کمی. غمی در اینجا اندیشه است نه اندوه. لختی یعنی اندکی. کمی را هم میتوان شتاب نورزیدن و درنگیدن به شمار. و روشنی میگوید پراپای جانم هنوز گرفتار آن خواب است. در پی آن خواب هراسانگیز به اندیشه فرو رفتم و دانستم که در انجام کارها نباید شتاب ورزید، باید درنگید و گرهی اگر در کار هست با سرانگشتان خرد باید گشود، نه با خشم و خروش. نبستم به جنگ سیاوش میان، نیامد از او نیز ما را زیان. چو او تخت پرمایه پدرود کرد، خرد تار و مهر مرا پود کرد. هنگامی که سیاوش از تاج و تخت پادشاهی ایران چشم پوشید و پدر را برای همیشه پدرود گفت، با من پیوند پدر فرزندی ببست. تار و پود این پیوند خجسته خرد بود و مهر. ز فرمان من یک زمان سر نتافت، چو از من چنان نیکویی ها بیافت. سپردم بدو کشور و گنج خیش، نکردیم یاد از غم و رنج خیش. به خون نیز پیوستگی ساختم، دل از کین ایران بپرداختم. به خون نیز پیوستگی ساختم یعنی دخترم را هم به همسری او درآوردم. پیوند خونی و تباری با او پی گذاشتم. بپیچیدم از جنگ و فرزند روی، گرامی دو دیده سپردم بدوی. روی پیچیدن از جنگ برای کسی که تار و پود هستیش با جنگ سرشته است به هیچ روی کار آسانی نیست، آن هم با کسانی که از آغاز تاریخشان تا کنون با هم در نبردی خونین و آشتی ناپذیر بودند، ایران و توران. افسون بر چشم پوشیدن از بایسته ترین خویشکاری، دخترم را هم به همسری او درآوردم. بهترین و نیکوترین بخش از سرزمین زیر فرمانم را هم به او بخشیدم. همه ساز و برگ بایسته سازندگی و نوشوندگی را به فراوانی فرادستش گذاشتم تا برابر خواست و پسند خود شهر و کاخ و ایوان برای خود بسازد. خورشیدوار سرویز همه آنچه را که در مهر و دوستی داشتم بر سرش فرو ریختم. پس از نیکویی ها و هر گونه رنج، رها کردن کشور و تاج و گنج، گریدون که من بد سگانم بدوی، ز گیتی برآید بسی گفتگوی. بد سگالیدن یعنی بداندیشیدن. با این همه نیکویی ها که تاکنون درباره او روا داشتم، اگر از این راه برگردم و بدکرداری پیشه کنم، آزادگان جهان زبان به نکوهش من خواهند گشود. بروبر بهانه ندارم به بد، گر از من بدو اندکی بد رسد، زبان برگشایند بر من مهان. درفشی شوم در میان جهان. درفشی شوم یعنی بدنام می شوم، انگشت نما می شوم، به بدی نامور خواهم شد. نباشد پسند جهان آفرین، نه نیز از بزرگان روی زمین. زدد تیز دندانتر از شیر نیست، که اندر دلش بیم شمشیر نیست. اگر بچه او شود دردمند، کند مرغزاری تباه از گزند. اگر ما بشوریم بر بیگناه، پسندد کجا داور و هور و ماه. ندانم جز آن کش بخوانم به در، عزیدر فرستمش سوی پدر. بخوانمش به در یعنی او را به دربار فرا بخوانم
و زیدر فرستمش سوی پدر، یعنی از همینجا او را روانه خانه پدر کنم، بفرستمش به ایران، او را به دربار فرا بخوانم و سپس او را بدون جنگ آشتی جویانه از سرزمین خود او را بفرستم به خانه پدرش. اگر گاه جوید گر انگشتری، از این بوم و بر بگسلد داوری. گاه در اینجا پایگاه پادشاهی و انگشتری نشان توانمندی و چیرگی است. آن انگشتری سرنوشته است که در اون روزگار شهریاران و فرمانروایان به جای مهر به کار می‌بردند و با همان مهر سرنوشت مردم و پویش تاریخ را دگرگونه می‌ساختند. داوری یعنی ستیز و جنگ و نبرد. بگسلد داوری یعنی ما دچار این گونه دردسرها نخواهیم شد. سیاوش اگر خواهان چنین انگشتری و تاج و تخت پادشاهی است، باید به سرزمین پدری خود برگردد و تاج و انگشتری از پدر خود بستاند، نه از من. بدو گفت گر سیوز ای شهریار، مگیر این چنین کار پرمایه خوار. شهریارا، کار به این بزرگی و هراسناکی را کوچک مشمار. یعنی چه؟ یعنی اینکه این بسیار کوچک میپنداری که او را به دربار فرا بخوانی و از اینجا با گرامی داشت او را به خانه پدر بفرستی. بهتر است او را بکشی. درخت کینه‌ای که گر سیوس در دل خود به بار نشانده، بیخوبونی آنچنان ژرف دارد که با بیرون راندن سیاوش از توران نمیخوشد. زبانه‌های آسمانسای آتش خشم و کینی این دیوزاد خمینی سرشت و خامنه ای تبار آنچنان است که جز باریختن خون سیاوش فرو نمی نشیند. ما جوانان خوب میهنم، اگر میخواهید این نماد اهریمن را بهتر بشناسید، اگر میخواهید بلندا و پهنا و ژرفای فرومایگی های این دیوزاد اهرمنخو را بهتر ببینید، نگاهی بیندازید به چهره زشت خمینی و خامنه‌ای و دیگر ملایان فرمانروایان ایران تا بباورید که ما هنوز هم در روزگار اسطوره ها زندگی میکنیم، تا بباورید که شاهنامه ما یگانه نامه‌ای در میان نامه‌های جهان است که فرجام و پایانی ندارد. شاهنامه نامه‌ای نیست که بگوییم به فرجام رسید، به پایان رسید. پایانی برای این نامه نیست. ما تحمورس شاهنامه را در همین رشته برنامه‌ها با افشین گرامی دوباره در ریختار رضاشاه بزرگ دیدیم. جمشید را در پیکر آریامر، ضحاک را در چهره زشت خمینی و خامنه‌ای و گرسیوز را در پیکر کژ و کوژ آخوند و ملا و سران سپاه انقلاب ننگین دامن اسلامی. آنچه که هنوز رخ نشان نداده و هنوز چشم به راهش هستیم فریدون است. و من شک ندارم که فریدون همکنون از مادر زاده شده. فریدون ما از فرانک امروز ما زاده شده است و در کار بالیدن و بالا کشیدن است. نمیدارم من او را خواهم دید یا نه، ولی شک ندارم که شما جوانان خوب میهنم به زودی فریدون را هم خواهید دید و به یارمندی این فریدون خامنه‌ای ضحاک سرشت را با قر زنجیر به بند خواهید کشید. من هیچ شک ندارم که فریدون زاده شده است. از ایدر گر او سوی ایران شود، برا بوم ما پاک ویران شود. او اکنون در چنگ ماست. گرسیوز میگوید به افراسیاب اگر او را اکنون بفرستی برا بوم ما پاک ویران شود. او اکنون در چنگ ماست و دست ما بر او چیره. اگر روانه ایرانش کنی
با شناختی که از رازهای سر به مهر ما دارد دود ما را برباد خواهد داد. هر آنگه که بیگانه شد خویش تو، بدانست راز کم و بیش تو. از او خویشتن را نگهدار باش، شب و روز بیدار و هوشیار باش. چو بشناخت او راه سامان تو، تواند بدی کرد بر جان تو. نبینی از او جز همه درد و رنج، پراکندن دوده و نام و گنج. بر این داستان زد یکی رهنمون، که بادی که از خانه آید برون، ندانند درمان آن را به بند. اگر بد نخواهی تو بنیوش پند. بر این داستان زد یعنی مثال آورد، یعنی نمونه آورد. و بنیوش پند یعنی بشنو اندرز من. به درمان او کی رسیدن توان، سخن بشنو ای شهریار جهان. نبینی از او جز همه درد و رنج، پراکندن دوده و نام و گنج. دوده همان دوده مار است. با زیرکی و چرب زبانی موریانوار میکوشد مغز و روان و خرد و اندیشه افراسیاب را تباه کند. بعد که همه ما این گونه موریانه ها را در کنار خود داریم، نگاهی به پیرامون خود بیاندازید تا این موریانه های تباه کننده جان و خرد را بهتر بشناسید. یکی از تباه کننده ترین این موریانه های زندگی سوز حوزه علمیه قم است و دیگری که در زشتی و پلیدی و فرومایگی هیچ کم از حوزه های علمیه قم ندارد، رسانه BBC لندن است و دیگر رسانه هایی که با پول و سرمایه های عرب و ترک و تاتار راه اندازی شده و در کار جویدن و تباه کردن مغز و روان و اندیشه ما مردم ایران. شما جوانان خوب میهنم بهوش باشید و مغز و روان و اندیشه خود را به دست این موریانه های روان پلید و چرکین دهان نیندازید. بهوش باشید. ندانی که پروردگار پلنگ، نبیند ز پرورده جز درد و جنگ. ببینید میکوشد این دروغ خانمانسوز را به افراسیاب بباوراند که سیاوش پلنگ تیزدندانی است که تو او را در دامن خود پروراندی. زود خواهد بود که این پلنگ تیزدندان بر تو خواهد شورید و خانمانت را برباد خواهد داد. از همان دست دروغ‌هایی که توده‌ها در گوش ما گفتند و امروز رسانه‌های چپ اصلاح طلبان و کمونیست‌ها و دیگران در گوش ما ها میگویند. چو افراسیاب این سخن باز جست، همه گفته گر سیوز آمد درست. افراسیاب از تخمه تور است، سرداری است دلیر بر از ماور، ولی کوته بین و نابخرد، از جنس آن کودکان نابخردی که به فرمان خمینی و سران سپاه ننگین دامن او آگاهانه بر روی مینها رفتند و پیکرهای تکه پاره شده خود را خوراک گرگ‌های بیابان کردند. سیاوش این را خوب می‌داند و با چنین دانشی است که در برانگیختن برادر به خون سیاوش می‌کوشد. افراسیاب با شنیدن سخنان گرسیوز پشیمان شد از رای و کردار خویش. از آن مهربانی ها که ورزیده بود، کارهای نیکی که انجام داده بود، پشیمان شد از رای کردار خویش، همه تیره دانست بازار خویش. چون این داد پاسخ که من زین سخن، نه سر نیک بینم پدید و نه بن. بباشیم تا راز گردان سپهر، چگونه گشاید بر این کار چهر. به هر کار بهتر درنگ از شتاب،
بمان تا برآید بلند آفتاب. ببینم که رای جهاندار چیست، رخ چرخ روشن روان سوی کیست. افراسیاب با همه سبک مغزی و نابخردی که دارد هنوز نمیتواند با پشت کردن به همه ارزش‌های مردمی دست به خون سیاوش بیالاید. میگوید نباید کاری کرد که مایه زخم زبان دوست و دشمن شویم. خردمندانه تر این است که اندکی بدرنگیم، ببینیم روزگار برای ما چه در چنته دارد. اگر سوی درگاه خوانمش باز، بجویم سخن تا چه دارد دراز. نگهبان او من بسم بیگمان، همی بنگرم تا چه گردد زمان. چو زوز این کژی آشکارا شود، به ناچار دل بی مدارا شود. شاید بهتر باشد که او را به درگاه فرا بخوانم و بکوشم تا به ژرفای اندیشه هایش رخنه کنم و ببینم چه در سر می پروراند. هنگامی که پرده از اندیشه های زشت او کنار رفت، آنگاه با دلی آسوده و وجدانی آرام دست به کار خواهم شد. از آن پس نکوهش نباشد ز کس، سزاوار بد جز بدی نیست بس. چون این گفت در سیوز کینه جوی، که ای شاه بینادل راستگوی. سیاوش بدان نیرو و فر و برز، بدان ایزدی شاخ و آن تیغ و گرز. نیاید به درگاه تو بی سپاه، شود بر تو بر تیره خورشید و ماه. سیاوش نه آن است کش دید شاه، همی به آسمان برفرازد کلاه. کلاه به آسمان برفرازیدن یعنی خود را بسیار برتر از دیگران دیدن. بدین گونه تخم بدبینی بر ذهن نه چندان برخوردار از خرد افراسیاب بیپاشد که سیاوش امروز نه آن سیاوشی است که تو پیشتر دیدی و شناختی. این سیاوش که من دیدم آنچنان سر برافراشته که کسی را در خور همنشینی نمی‌داند. این را هم بدان که اگر او را به اینجا فرا بخوانی، سیاوش تنها نخواهد آمد. شمار بزرگی از سپاهیان تو را پیرامون خود گرد آورده است. همین سپاهیان که به او پیوستند پایه های تاج و تخت تو را در هم خواهند کوبید و ما می‌دانیم که همه اینها را دروغ می‌گوید. فریگیس را هم ندانی تو باز، تو گویی شدست است از جهان بی‌نیاز. سیاوش دارای آنچنان نیروی کششی است که فرنگیس دختر تو را هم به سوی خود کشانده و به دشمنی با تو برانگیخته است. سپاهت بدو بازگردد همه، نباشد شبان چون نباشد رمه. اگر سپاهیان تو را همراه خود کند، تو شبانی را خواهی ماند که گله‌اش را گرگ برده. سپاهی که بینند شاهی چنوی، بدون بخشش و رای و تابنده روی. نخواهند از آن پس به شاهی تو را، بره گاو او را و ماهی تو را. بره نماد فروردین، گاه نماد اردیبهشت و هر دو نماد شادابی و شکفتگی هست. و ماهی نماد اسفند و پایانه زمستان و نماد افسردگی است. میگوید اگر به سیاوش زمان بدهی، روزگار او سرشار از شور و شادمانی و شکفتگی خواهد بود و روزگار تو همانند سرمای زمستان سرشار از افسردگی و بیبرگباری. شگفت‌انگیز است همانندی این بینش ددمنشانی گرسیوز با بینش ددمنشانی سلم و تور پسران فریدون که به کشته شدن ایرج به دست برادران انجامید.
و ما در نشست پیشین همانندی شگفت انگیز میان این دو داستان را دیدیم. و دیگر که از شهر آباد اوی، چنان بوم فرخنده بنیاد اوی، تو خانیش که ایدر مرا بنده باش، به خواری و زاری تن آکنده باش. ندیده است کس خفت با پیل شیر، نه آتش دمان از بر و آب زیر. اگر بچه شیر ناخورده شیر، بپوشد کسی در میان زریر. زریر گیاه زردرنگی است که در کار رنگرزی به کار میبرد. آن را از ترک هم گفتند. یک بار دیگر این را بخوانم: اگر بچه شیر ناخورده شیر، بپوشد کسی در میان زریر. دهد نوش او را ز شیر و شکر، همیشه ورا پروراند به بر. به گوهر شود باز چون شد بزرگ، نترسد ز آهنگ پیل سترگ. اندیشه کندن سیاوش از آن شهر باشکوه و آیین سروری که برای خود ساخته و فراخواندنش به دربار کاری است ناسازگار با خرد. هیچ خردمندی چنین نمی کند. ناسازگاری این اندیشه بدان ماند که کسی بچه شیر درنده ای را در میان زریر جای دهد، او را با چربی و شیرینی و با ناز و مهر بپرورد. به گوهر شود باز شد چون سترگ، نترسد ز آهنگ پیل بزرگ. دل نامداران اندران بسته شد، غمی بد پراندیشه و خسته شد. واژه خسته در شاهنامه و در دیگر نامه‌های ادب پارسی بیشتر به چم زخم به کار می‌رود. خسته شدم یعنی زخمی شدم، زخم برداشتم. خسته شد یعنی زخمی شد. ولی در اینجا همان ماندگی است، درست با همین چمی که ما امروز به کار می‌بریم. خسته شدم یعنی ماندم، فرو ماندم. بدو گفت که این رای باید بسی، نیارد شتاب اندرین هر کسی. این کار به اندیشیدن و سگالیدن بسیار نیاز دارد. نمیتوان سرسری به شتاب‌آلود دست به کار شد و آهنگ کاری نابخردانه کرد. ببینید، گر سیاوش از هر راهی میکوشد زمینه کشته شدن سیاوش را فراهم بیاورد، هرگز تن نمیدهد به اینکه اگر افراسیاب بخواهد او را از توران بیرون کند، به ایران بفرستد، پسنده نیست. در پی کشته شدن اوست. هزار رنگ و نیرنگ به کار میبرد تا بتواند ذهن ناخردمند افراسیاب را بیاشوبد. همین از شتابش به آمد درنگ، که پیروز باشد خداوند سنگ. خداوند سنگ یعنی دارنده فرهمندی و گرانسنگی، دارای آرامش. ستوده نباشد سر بادسار، بدین داستان زد یکی هوشیار. بادسار یعنی خودبین، خود بزرگبین، کسی که خود را برتر از دیگران ببیند. که گر باد خیره نجستی ز جای، مگر یافتی چهره و دست و پای. خیره یعنی بیهوده. سبکسار مردم نوالا بود، اگرچه گوی سر بالا بود. سبکسار یعنی بی بند و بار، بی ادب. سبکساری و بی بند و باری برازنده بالای بلند ما نیست. برفتند پیچان و لب پر سخن، پر از کین دل از روزگار کهن. بر شاه رفتی زمان تا زمان، بداندیش گر سیوز بدگمان. زهر گونه رنگ اندر آمیختی، زهر گونه رنگ اندر آمیختی، دل شاه ترکان برانگیختی. زهر گونه رنگ آمیختن یعنی به هر گونه فریب و نیرنگ دست یازیدن، از انجام هیچ گونه پستی و فرومایگی و کردار زشت دریغ نورزیدن. چه درست زهر گونه رنگ آمیختن را در کردار زشت ملایان به روشنی میتوانیم ببینیم، بی آنکه نیازی به واژه‌نامه‌های کلان داشته باشیم. نگاهی داشته باشیم به کردار آخوندها میفهمیم که یعنی چه. چون این تا بر آمد بر این روزگار،
پر از درد و کین شد دل شهریار. اندک اندک پیروزی این اهریمن گرسیوس و شکست گام به گام افراسیاب در برابر تبهکاری های او. سپهبد چنین کرد یک روز رای، که پردخته ماند ز بیگانه جای. پردخته کردن جای ز بیگانه یعنی بیگانگان را در پی نخود فرستادن و دور از چشم و گوش بیگانگان به هم پرسگی برای زنی نشستن. به گرسیوز این داستان برگشاد، ز کار سیاوش بسی کرد یاد. تو را گفت از این در بباید شدن، بر او فراوان بباید بودن. بپرسی و گویی که از آن جشنگاه، نخواهی همی کرد کس را نگاه. به مهرت دل من بجنبد ز جای، یکی با فریگیست خیز ایده رای. نیاز است ما را به دیدار تو، بدان پرهنر جان بیدار تو. بر این کوه ما نیز نخچیر هست، به جام زبرجد می و شیر هست. گذاریم یک چند و باشیم شاد، چو آید از شهر آباد یاد. به رامش بباش و به شادی خرام، می و جام گردد همی در به کام. در برخی از نسخه آوردن می و جام من چرا شد حرام. دستیازی های بسیار زیانبار نسخه نویسان در بکار بردن این گونه واژه های اسلامی از راه دور پیداست. در نامه ارجمندی که در جای جای اون بانگ نوشانوش پهلوانان و دلیران ایرانی در رزم و بزم شنیده می شود، نسخه نویس خرد در بازار اسلام گم کرده واژه حرام را در کنار می گذاشته است تا حرام بودن این بهترین نوشیدنی و گرامی ترین ساخته دست آدمی را به یاد خواننده بیاورد که می حرام است. تویی کن. خب دانستیم چه شد؟ دانستیم که سیاوش در این پیام به افراسیاب میگوید خب در اینجا هم ما نخچیر داریم، در اینجا هم می برپا هست و می گساری، پس بلند شو بیا دست همسرت رو بگیر، چند روزی چند هفتی در اینجا مهمان ما باش. تویی کن در از جای گاه کیان، برفتن کمر سخت کن برمیان. برا راست گرسیوز دامساز، دلی پر ز کین و سری پر ز راز. در برخی از نسخه آوردن سری پر ز کین و دلی پر ز راز که نادرست است. جای کینه دل است و جای اندیشه سر. چون نزدیک شهر سیاوش رسید، ز لشکر زبان آوری برگزید. خب اگر سیاوش رفت که پیام افراسیاب را به سیاوش برساند، ولی پیش از اینکه به شهر برسن زبان آور یعنی شیوا سخن، چرب زبان، سخنگو، یک پیکی را برگزید که چرب زبانی داشته باشد، شیوا سخن باشد. او را فرستاد و پیامبری نزد سیاوش. بدو گفت رو با سیاوش بگوی که این نامور زاده نامجوی، به جان و سر شاه توران سپاه، به فر و به دیهیم کاووس شاه، که از بهر من بر نخیزی ز گاه. نه پیشم پذیره نیایی برا، که تو زان فزونی به فرهنگ و بخت، به فر و نژاد و به تاج و به تخت. که هر باد را بست باید میان، تویی کردن آن جایگاه کیان. ببینید اندیشه پلیدی را که به سر دارد بدین گونه به کار میبرد. میداند که سیاوش برابر آیین و ادب بزرگان به پیشبازش خواهد آمد. پس پیشا پیش کسی را به پیامبری نزد سیاوش میفرستد و خواهش میکند که رنج پیشباز بر خود هموار مدار و به پیشباز من نیا. چرا؟ چون تو در همه زمینه ها از من برتری، هم در پادشاهی از من برتری، هم در نیرو، هم در فر و شکوه از من برتری. پس نیازی نیست که
به پیشباز من بیایید. بدین گونه میخواهد به افراسیاب نشان دهد که دیدی درست میگفتم، دیدی که سیاوش به پیشباز من نیامد و خیره سرانه ما را خوار شمرد. فرستاده نزد سیاوش رسید، زمین را ببوسید، کو را بدید. چو پیغام گرسیوز او را بگفت، سیاوش به دل گشت با درد جفت. پراندیشه بنشست بیدار دیر، همی گفت رازیست این را بزیر. کاسی ای زیر نیم کاسه است. سیاوش بسیار هوشیار است. چرا از من خواست که به پیشباز او نروم؟ ندانم که گرسیوز نیکخواه، چه گفته است از من بدان پیشگاه. به شک افتاد. چو گرسیوز آمد به درگاه اوی، پیاده بیامد ز ایوان به کوی. با این همه پیاده رفت از ایوان، یعنی از کاخ رفت بیرون به پیشباز گرسیوز. گرفتند مر یکدیگر را کنار. البته اون پیشباز آیینی به جایی نیاورد. پیشباز آیینی این بود که میبایست سوار بر اسب همراه با همراهان میرفت چند فرسنگی پیشا پیش و هنگامی که او را میدید از اسب پیاده میشد. چنین نکرد. چرا؟ اون گرسیوز چنین خواست. اگرچه سیاوش به شک افتاد، ولی به هر روی هنگامی که سیاوش رسید از کاخ بیرون آمد، همین اندازه کوتاه او را پیشباز کرد. گرفتند مر یکدیگر را کنار، بسی آفرین کرد بر شهریار. این سیاوش است که آفرینگوی افراسیاب شهریار تورانزمین است، نه گرسیوز آفرینگوی سیاوش. یعنی این که میگوید آفرینگوی او شد، یعنی سیاوش آفرینگوی افراسیاب شد. بپرسیدش از راه و از کار شاه، ز رسم سپاه و ز تخت و کلاه. پیام سپهدار توران بداد، سیاوش ز پیغام او گشت شاد. چون این داد پاسخ که با یاد اوی، نگردانم از تیغ پولاد روی. من اینک برفتن کمر بستم، لگام با لگام تو پیوستم. باز در برخی از نسخه ها به جای لگام با لگام نوشتند انان با انان. شگفت‌انگیز از کوشش بدفرجام نسخه نویسان سیه دل در جایگزین کردن واژگان تازی در جای واژگان پارسی. چرا یک ایرانی باید لگام پارسی را از شاهنامه که گرامی ترین نامه ایرانی است بردارد و به جای آن انان تازی بگذارد؟ این همه کوشش برای چیره کردن دشمن بر خود برای چیست؟ همیهرانم من در هیچ کجای جهان این همه کوشش در راستای خودزنی ندیدم. ما تکدانه ها این در جهان در خودزنی. خودزنی نه تنها سینه زنی، زنجیر زنی، غم زنی، خودزنی فرهنگی. زبان شیرین و شکرین پارسی را این گونه به تباهی بکشانیم، لگام را برداریم انان عربی بگذاریم. 3 روز اندر این گلشن زرنگار، بباشیم و از باده گیریم کار. که گیتی سپنج است پر درد و رنج، بدان کس که با غم زید در سپنج. سپنج یعنی گذران، ناماندنی. زندگی 2 روزه ارزش آن ندارد که روزگار با غم و درد و اندوه به سر بریم. بهتر آن است که دمی از غم روزگار بیاساییم و باده پیش آوریم و گوش به نغمه‌های دلانگیز خنیا دهیم. ایرانیان در هر یک از سامه‌های روزگار، در خوشی و ناخوشی، در شکست و پیروزی، در غم و شادی به بزم می‌نشینیم و به هیچ روی از می و میگساری و باده و خنیاگری و نغمه پردازی دست بر نمی‌داریم. نزدیک به 20 سال پیش من در نوشتاری زیر نام رزمنامه یا بزمنامه به این نکته پرداختم. هیچ بخشی از شاهنامه را نمیتوان تویی از بزم و میگساری.
رزم و بزم در شاهنامه آنچنان به هم آمیختند که گویی رزمشان همان بزمشان و بزمشان همان رزمشان است. پیش از آغاز هر جنگ نخست بزمی آراسته می شود. هودا می گوید زاده شدن رنج است، کودکی رنج است، جوانی رنج است، دلدادگی رنج است، پیری رنج است، بیماری رنج است، مرگ رنج است. و فرهنگ ایران میگوید زاده شدن جشن است، کودکی جشن است، جوانی جشن است، دلدادگی جشن است، زناشویی جشن است، کار کردن جشن است، تندرستی جشن است، پیری جشن است. و در هر یک از این جشن‌های پی در پی و پایان ناپذیر همه شهر ایران بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. در تخت نشینی به تاجگذاری هر پادشاه بزمی برپاست و در هر شکارگاه بزمی آراسته. پیش از آغاز هر نبرد و پس از پایان هر نبرد می است و رود و رامشگران و بانگ نوشاموش. امروزه حیدر حیدر و حسین حسین و گل به سر مالیدن و در سوی بزرگترین دشمنان میهن نشستن و کارد بر کله های بیمغز خود کشیدن جای آن بزم و شور و شادمانی و بهزیوی و بهروزگاری را گرفته است. با چنین رفتارهای نابخردانه است که یک شهرگانی باشکوه و یک فرهنگ جهان آرا از گردونه تاریخ بیرون افکنده می شود و جای خود را به آیین‌های پست و جهان ویرانگری مانند اسلام و شیعه‌گری و طالبان و القاعده و بوکو حرام و داعش و حزب الله می سپارد. امروزه این خواست و آهنگ شما جوانان خوب ایران زمین است که زندگی را جشنگاهی بسازید برای خود، اما تمکدی فرو نشسته در سوگ تاسیان. افشین جان، من میکنم خسته شدی، من هم خسته شدم. اگر پروانه بدهی سخنی اگر هست من با من که خسته نشدم. عرضم به خدمتتون که ما همیشه استفاده میکنیم و اینجا خیلی یعنی نکته‌ای که الان بالاخره من دریافتی که من داشتم این بود که گرسیوز میخواد به هر قیمتی شده افراد این سیاوش رو از بین ببره. یعنی این کاریه که حسادت میکنه، یعنی اصلا نمیخواد اینا همچین موجودی وجود داشته باشه و داره هر کاری که دقیقاً همون کاری که به هر حال نیای خودش که تور باشه اون با ایرج کرد. اونم از روی حسادت میخواست اون از بین ببره که اصلا اون وجود نداشته باشه. و انگیزه این حسادت هم به نظر من اینه که بیشتر این کسانی که این حسادت رو دارن و چون امروز هم هست همچین چیزی، فکر میکنن که اگر اون نباشه من میرم بالاتر یا اگر اون نباشه من جای اونو میگیرم. به جای اینکه خودشون سعی کنن که بهتر بشن دارن اون کار انجام میدن. به هر حال یه جالبه این. من حالا میفهمم که شما چرا این داستان انتخاب کردین، چون هر قسمتش یه پندی داره توش. سپاسگزارم ازتون. اگر شما صحبت دارید نکته کوتاهی رو بگم در چون نکته بسیار بسیار خوبی رو پیش کشیدی. ببینید تنها این نیست که بخواهد سیاوش رو بکشن، تنها از روی رشک ورزی نیست، گاه اندیشه های بدتر پشت این هست. ببینید آخوندهای امروز چرا باید رشک بورزن به ایران؟ خب در ایران هستند، در ایران زاده شدن، گذرنامه ایرانی دارن، به فارسی سخن میگوین، خودشان را ایرانی میدانند، چیره بر سرنوشت مردم ایران هستند، چیره بر آن سرزمین هستند. چرا این همه در تباهی این سرزمین میکوشند؟ به یاد داری چندی پیش در همین برنامه من گفتم که اگر آخوندها اندکی خرد می داشتند می توانستند 1000 سال بر ایران فرمانروایی داشته باشند و خودشان بهترین زندگی را در ایران داشته باشند.
ولی نکردن. چرا؟ چون این تنها بدگوهری نیست در دل آخوند. آخوند نمیتواند ایران را ببیند، باید ایران را ویران کند. ببینید همه دانش و همه توانش خود را، همه هوشمندی خود را به کار میبرند تا ایران را از گردونه تاریخ بیرون بیفکنند، حتی به بهای مرگ خودشان، حتی به بهای نابودی خودشان. من که گفتم شاهنامه نامی نیست که به پایان رسیده باشد بگوییم کتاب را بستیم تمام شد. این گونه نیست. امروز گرسیوس همون گونه که به شما گفتم بارها، کیومرث یک آدم نیست، نام یک چرخی است از روزگار. هوشنگ نام یک چرخی است از روزگار که روزگار آغاز کشاورزی و خانه‌سازی و روستانشینی و شهریگری است. فریدون همین گونه است و دیگران. در اینجا گرسیوس یک آدم نیست، کسی به نام گرسیوس، یک اندیشه از یک پدیده است. این فرمانروایی حکومت آخوندی و این همه دزدی، این همه چپاول. بسیار خوب، گیرم اصلا گوارای جانتان. من میگویم این همه که دزدی کردید گوارای جانتان باشد و بماند. چرا ایران را تباه میکنید؟ خاک ایران، آب ایران، جنگل‌های ایران، هوای ایران، اخلاق مردم ایران، اینها رو چرا تباه میکنید؟ ولی در تباهی میکشن. گرسیوس زنده است امروز. بله. ببخشید. البته نخواهش میکنم، ولی حالا چون صحبت این آخوندها شد، اول بگم که اگه آخوندها بالاخره آدمن، این اگر خرد داشتن آخوند نمیشدن یا در آخوندی نمیموندن. خیلی هاشون هم، خیلی از آدمایی که یه خورده رفتن تو این راه و خردی داشتن اومدن بیرون، مثل زندیات احمد کسروی. به محض اینکه وارد این داستان شدن و دیدن که چه گندکاری هست اومدن بیرون از توش و حتی کوشیدن که بقیه رو آگاه کنن. در واقع من فکر می‌کنم این آخوندهایی که امروز بر ایران حاکمن به دست قدرت‌های خارجی در ایران حاکم شدن و الان هم دارن وظیفه‌شون، چیزی که ازشون میخوان انجام میدن و دارن فقط کار، یعنی مثل یک مأمور انجام این مأموریت هستن و اون گرسیوز روزگار راکفلرها و جی پی مورگن ها اینا هستن، اونان که میخوان این ایران رو از بین ببرن و ایرانی باقی نمونه. سیاوش و ایرج یکی هم. بله. در برنامه پیشین هم همین رو گفتیم. ببینید در اندیشه کشتن ایرجن، در اندیشه کشتن سیاوش. سیاوش چیست؟ سیاوش اگر نگاه کنید، زیبایی سیاوش، منش سیاوش، دیدگاه سیاوش، همه نشان دهنده بینش ایرانی است. سیاوش هیچ چیزی برتر از ایران نداره. اینکه من این داستان رو برگزیدم برای همین بود. سیاوش یعنی ایران، ایرج یعنی ایران و هر دو کشته می شود. و این همه کوشش برای کشتن سیاوش برای چیست؟ نابود کردن ایران. و امروز این رو می بینیم و درست گفتیم. ما نباید بسنده کنیم در شناخت دشمن بگوییم تنها آخوندها هستند. نه، آخوندها ابزاری هستند در دست دیگرانی که میخواهند ایران رو نابود کنند و این خویشکاری شما جوانان است. من بسیار بسیار سپاسگزار تو افشین گرامی هستم که به اندازه دانش خود، به اندازه توانایی خود در این راستا میکوشی. این بسیار بسیار جای ارزگذاری است. امیدوارم که همه دختران خوب ایران، همه پسران خوب ایران زمین همانند تو کوشا باشند، نگذارند که راکفلرهای نشسته در آمریکا ایران ما را تباه کنند، نگذارند که جورج سوروس ها و دیگران، کمپانی های نفتی، نمیدونم دیگری و دیگران با دستیاری آخوند سرزمین تاریخی شما را تباه کنند. پاسش بدار. سپاس افشین جان. سپاس از شما، تا دیداری بعد. بدرود.